دوستان بریم. تمام. آقا پس چی شد؟ کانفورمال، نان کانفورمال، پوینت، لاین. توی پوینت دو تا در کنار همن. میبینید این تیکه بزرگش کردم، این شد. اوکیه؟ یک اگه ببینی یک جسم پایینی است. میبینی بزرگش کردم اینو. تو اینجا یه فشاری اومد به نام P N، یه چیزی هست به نام Q و یه چیزی هست به نام مومنتوم. Q به خاطر اینکه استدی استیت صفر میشه، الاستیک اینجاها صفر میشه، پس فقط اینجاست. تو اینجا بخوام رسمش کنم کامپرشنه. پس در کل این سطح میتونم بگم این شکلیه. یعنی چی؟ یعنی در نقطه وسط اینجا بیشترین کامپرشن اتفاق میفته. اوکیه؟ اوکیه؟ و وقتی میره بقیه جاها هضم میشه. حالا فقط تو این نقطه، ببین فقط تو این نقطه، فقط تو این نقطه، اگر بگم این نقطه است، فقط یه خط رو میخوام ببین، فقط این خط رو ببینم، فقط تو این نقطه، تو یه نقطه، یعنی تو یه خط. گفتم تنش‌ها کامپرسون وقتی از زیاد میدیم میاد هی پایین‌تر کم میشه. گفتم سه تا x y z. z اینجوریه، x و y هم اینجوریه. بر اساس اینها رو سطحه، رو سطحه. خب این آره. رو سطح بیشتری